7 آرزو 7 wishes. روز 7 دوست نزدیک دریای نشسته بودند. ناگهان صدایی را شنیدند. نجات، نجات. روز here means a day. 7 دوست نزدیک دریای نشسته بودند. 7 دوست means 7 friends. نزدیک دریای نشسته بودند. They were sitting by the river, or they were at the edge of the river. They were sitting there. ناگهان, here ناگهان means suddenly. صدایی را شنیدند. They all of a sudden they heard a voice. Najat, Najat. Najat is like save, save, save. Or here it could mean save. Okay, let me read it one more time. روز 7 دوست نزدیک دریای نشسته بودند. ناگهان صدایی را شنیدند. نجات، نجات. Okay, let's go to next slide. اونا دویدن. دیدن که پسر پادشاه در حال غرق شدن است. اونا پسر پادشاه را نجات دادن. روز دیگه پادشاه اونا را به دربار خود خواست. Okay, اونا دویدن. دویدن here it means run. They ran. آنها دویدن, so they ran. دیدن که, so they saw. پسر پادشاه در حال غرق شدن است. The king's son is drowning. Here غرق شدن means drowning. He was drowning in the water. اونا پسر پادشاه را نجات دادن. پسر پادشاه را نجات دادن, so they saved. نجات دادن here means they saved. نجات دادن, to save. نجات دادن, they saved. روز دیگه means the next day. پادشاه اونا را به دربار خود خواست. خواستن here it means summoned. So the king summoned them the next day. Okay, let me read it one more time. اونا دویدن. دیدن که پسر پادشاه در حال غرق شدن است. اونا پسر پادشاه را نجات دادن. روز دیگه پادشاه اونا را به دربار خود خواست. یا or به دربار خواست. Okay, now the next slide. او گفت بگوین چی میخواین؟ دوست اولی گفت ما یک قصر میخوایم. دوست دومی گفت ما یک اسب قشنگ میخوایم. So now here او گفت, he said, بگوین, say, چی میخواین? What do you want? دوست اولی گفت, the first friend said, ما یک قصر میخوایم. I want a palace. قصر here means a palace. دوست دومی گفت, the second friend said, ما یک اسب قشنگ میخوایم. I want a beautiful horse. Okay, let me read it one more time. او گفت بگوین چی میخواین؟ دوست اولی گفت ما یک قصر میخوایم. دوست دومی گفت ما یک اسب قشنگ میخوایم. Okay, the next slide. دوست سومی گفت ما سکه های طلا میخوایم. دوست چهارمی گفت ما وظیفه میخوایم. So دوست سومی گفت, the third friend said, ما سکه های طلا میخوایم. I want the coins of gold coin. دوست چهارمی گفت, the fourth friend said, ما وظیفه میخوایم. I want job. Okay, let me read it one more time. دوست سومی گفت ما سکه های طلا میخوایم. دوست چهارمی گفت ما وظیفه میخوایم. Okay, the next slide. دوست پنجمی گفت ما زمین برای کشت و کار میخوایم. دوست ششمی گفت مرا سپهسالار بسازین. Okay, دوست پنجمی گفت, the fifth friend said, ما زمین برای کشت و کار میخوایم. So he said, I want land to grow or plant things. دوست ششمی گفت, the sixth friend said, مرا سپهسالار بساز. Make me a warrior. سپهسالار here means warrior. Okay, so دوست پنجمی گفت ما زمین برای کشت و کار میخواهیم. دوست ششمی گفت مرا سپهسالار بسازین. Okay, let's go to next slide. دوست هفتمی گفت دوست دارم برام یک کتابخانه بتین. پادشاه قبول کرد و هر کدام به آرزوی خود رسیدن و رسید. دوست هفتمی گفت دوست دارم برام یک کتابخانه بتین. So the seventh friend said, دوست دارم, I love, برام یک کتابخانه بتین, to give me a library. کتابخانه means library.
پادشاه قبول کرد. The king accepted. قبول کردن here means accept. و هر کدام به آرزوی خود رسید. And every one of them reached to their wishes. Okay, let me read it one more time. دوست هفتمی گفت دوست دارم برام یک کتابخانه بتین. پادشاه قبول کرد و هر کدام به آرزوی خود رسید. Okay, let's go to next slide. سالهای زیاد گذشت. دوست هفتمی که کتابخانه خواسته بود یک دانشمند مشهور شده بود. Okay, سالهای زیاد گذشت. Many years passed by. I could also say زیاد گذشت. دوست هفتمی که کتابخانه خواسته بود. The seventh friend who wanted a library یک دانشمند مشهور شد. He became a very famous scientist. Okay, سالهای زیاد گذشت. دوست هفتمی که کتابخانه خواسته بود یک دانشمند مشهور شد. Okay. مردم برای کسب دانش نزد او می آمدن. او شاگردای زیاد داشت. روز 6 دوست دیگه به دیدن دوست هفتمی آمدن. مردم برای کسب دانش نزد او می آمدن. People would come to him for knowledge. کسب دانش, so here it means for education or for knowledge would come to him. او شاگردای زیاد داشت. He had a lot of students. روز 6 دوست دیگه someday or the day the 6 other friends به دیدن دوست هفتمی آمدن. So they came to visit the 7th friend. Okay, so مردم برای کسب دانش نزد او می آمدن. او شاگردای زیاد داشت. روز 6 دوست دیگه به دیدن دوست هفتمی آمدن. Okay, دوست دانشمند همه را دعوت کرد. دوستا از دیدن همدیگر خوشحال شدند. 6 دوست گفتند. Okay, دوست دانشمند, so the scientist friend همه را دعوت کرد. Invited everybody. دعوت کردن is to invite. دوستان از دیدن همدیگر خوشحال شدند. So friends seeing each other became very happy. 6 دوست گفتند. So these 6 friends said. Okay, let me read it one more time. دوست دانشمند همه را دعوت کرد. دوستان از دیدن همدیگر خوشحال شدند. 6 دوست گفتند. Okay, now here رفیق تو بهترین آرزو داشتی و بهترین انتخاب. ما یک چیز را به دست آوردیم. تو همه چیز را. Okay, رفیق here means buddy or friend. تو بهترین آرزو داشتی. You had the best wish. بهترین means best. آرزو داشتی و بهترین انتخاب. And the best choice. ما یک چیز را به دست آوردیم. So we all gain one thing. یک چیز means one thing. So we all gain one thing basically. Not more than that. So that is what they mean. تو همه چیز را. You gained everything. Okay, رفیق تو بهترین آرزو داشتی و بهترین انتخاب. ما یک چیز به دست آوردیم. تو همه چیزا. Okay, تو هم مردم با خود داری و هم بهترین ثروت دانش تو است. Okay, تو هم مردم با خود داری. So now here the 6 friends are saying تو هم مردم با خود داری. You have the people with you و هم بهترین ثروت را. And you have the best investment. ثروت here wealth. It means wealth. You have the best wealth. بهترین ثروت دانش تو است. So the best wealth is your knowledge. Okay, تو هم مردم با خود داری و هم بهترین ثروت دانش تو است.